العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، الله را حمد و ثنا و ستایش می نماییم که به حق نصرت دهندگان را قرار داده است و بر بالای باطل قاهران را، سختگیران را، شکنندگان و نابود کنندگان را قرار داده است. البته که این فضل الله است به بنده و به دیگر برادران بنده و طالب علمان اهل سنت و الجماعت که ما را ناصر حق قرار داده است، نصرت دهندگان حق، ظاهر کنندگان حق، بیان کنندگان حق، اگرچه اکثر مردم نمی خواهند. و این چونین الله را حمد و ثنا و شکر و ستایش میکنیم که ما را در بالای باطل قاهر، سختگیر و شکننده و نابود کننده باطل قرار داده است. این صفت همه دوستداران بندگان الله است. این دو صفت، صفت اول نصرت دادن حق، صفت دوم شکستن باطل، این صفت انبیاء و الرسل است. همه پیامبرانی که به این دنیا فرستاده شده اند، مبعوث شده اند، انا همین صفت را داشتند. نصرت حق. حق چیست؟ حق توحید است. بزرگترین حق توحید است. بزرگترین امر الله توحید است. خیلی که شیخ الاسلام مجدد الدین رحمه الله میگویند که اعظم ما امر الله به التوحید، بزرگترین چیزی که الله به اون ما را امر کرد این توحید است. لا اله الا الله این حق است و این کلمت الحق است. یکی از نامهای کلمه لا اله الا الله این را میگن الحق، کلمت الحق. هر کسی که توحید را نصرت داد، توحید را آشکار کرد، ظاهر کرد، بیان کرد و از ملامت کنندگان نترسید و پروای نکرد، این دوست داشته ترین بنده الله است. الله سبحانه و تعالی میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسیبا. آنهایی که رسالت الله را، رسالت الله یعنی قرآن و سنت را، دین الله را میرسانند، تبلیغ میکنند و تنها از الله میترسند و از غیر الله پروای ندارند، از ملامت کنندگان پروای ندارند و از غیر الله نمیترسند. الله خودش حفاظت و کفایت و نگهدارنده اینها، حاسب اینها تنها الله است. الله اکبر، الله اکبر. این صفت انبیاء الرسل بود که همه اشون به سوی توحید دعوت می کردند، توحید را بیان می کردند و به خاطر توحید رنج و مشقت می بردند. و صفت دوم قاهر بودن
سختگیر بودن در بالای باطل، نابود کردن باطل، شکست دادن باطل، این صفت انبیاء الرسول بود. اولین و بزرگترین باطل این شرک است و بزرگترین چیزی که الله از اون ما را نهی کرد، باز داشت، ما را بیم داد از خطر این چی است؟ شرک است. خیلی که بارك الله فيكم شيخ الإسلام رحمه الله میگویند و اعظم ما نهى عنه الشرك. و بزرگترین چیزی که الله ما را از اون نهی کرد این شرک است، زیرا که عاقبت توحید جنت است و عاقبت شرک ابدالابد جهنم است. الله گفت ان الله لا یغفر ان یشرک به. الله نمی بخشد همون کسانی که شرک را، همون کسانی را که شرک را با همراهی الله انجامیدند، غیر الله را عبادت کردند، توبه نکردند، بازگشت نکردند به سوی الله و فوتیدند، مرگ به سراغشان آمد در حالتی که مشرک. الله آنها را نمی بخشد، یعنی جهنمی است. پس این دو صفت وقتی که به تو ظاهر شد ای بنده مسلمان، نصرت دهنده حق شدی، شکننده باطل شدی. هر بلا و مصیبتی که به سر انبیا آمده بود به سر تو خواهد آمد. دعوتگری که انتظاری لاف مردم است، دعوتگری که انتظاری تبسم مردم است، دعوتگری که انتظاری شکر و رحمت و خوبگویی مردم است، عاقبتش گمراهی است. عاقبت این چنین دعوتگران به گمراهی می روند. برای چی؟ برای که اولین شرط دعوت این رضاگی الله است. قول الحق، حق را بگو. لا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق. حق و باطل را آمیخته نکن، حق را پنهان نکن. این شروط اولینی. و در همه حالت رضاگی الله برای یک دعوتگری موحد اولین چیز است، اولین آرزو است و این یک غایت و مقصدی هر یک دعوتگر و طالب علم اهل سنت است که رضایت الله را میخواند. از این دعوت بجز ادا کردن مسئولیت، ادا کردن وظیفه خود، به دست آوردن رضاگی الله، خشنود کردن الله و بخشیده شدن و به جنت رفتن و جمال الله سبحانه و تعالی را دیدن دیگر چیزی نیست. و همین بود تمام وظیفه انبیاء و رسول. اما این یک سنتی تکوینی، یک سنتی کونی الله است که وقتی که تو به حق چنگ زدی و حق را ظاهر کردی و باطل را شکستی و اهل باطل و خرافات و ضلالت مشرکین را بیان کردی، اونها را حقیقتشون را آشکار کردی، حتما چگونه ای که در زمان نوح بعد از 950 سال دعوتش قبول نکردند و طعنه‌اش زدند، بعد از سالها دعوت ابراهیم را به آتش انداختند، بعد از سالها دعوت موسی به موسی سرکشی کردند و همچنین به عیسی و به محمد علیهم السلام این چنین طعنه و تحقیر و دشنام و دروغ را گفتند. به سری تو هم می آید. برای چی؟ برای اینکه تو میراث بری پیامبر هستی. ای دعوتگری حق، ای گوینده حق، ای آشکار کننده حق، ای نصرت دهنده حق، هیچگاه سرخم نباش، همیشه سرت بالا باشد. هیچگاه غمگین نباش، همیشه خوشحال و خوشنود باش. عزت در نزد تو هست، این عزت داده الله هست و همین نصرت دادن توحید
عزت است، شکستن باطل عزت است و همین دوست داشتن موحدین تو را عزت است و بعد دیدن مشرکین و خائنین و قبوری ها عزت است. دوستان الله را دوست بدار و اونها تو را دوست بدارند و دشمنان الله دشمنی کن و اونها تو را دشمنی بکنند. این بالاترین عزت است، این علامت هدایت است، این علامت خوشبختی است و این علامت راه حق است. چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم 40 سال دراز در بین اهل مکه، در بین قریش، محمد امین، محمد صادق، محمد جمیل، محمد امانتدار، محمد راستگو، محمد زیبا، محمد بهترین و بهترین، محمد شجاع، بعد از این که دعوت را به سوی لا اله الا الله شروع کردند، بعد از این که الله رسول الله را امر کرد که قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر و الرجز فهجر، بخیز مردم بین بده، ای محمد بخیز به مردم حقیقت را بیان بکن که اینها مشرک هستند، بابای آچه های اینها در حالت شرک و کفر وفات کرد، به اینها بگو که توبه بکنند، بت پرستی را ترک بکنند. آنها خیانت را در رو بر روی پیامبر شروع کردند، تحقیر را شروع کردند. 40 سال بهترین بود بعد از این که رسول الله کلمه اولین را به سوی توحید دعوت را شروع کردند، کلمه اولین، حرف اولین، آیت های اولین را که به سوی توحید دعوت است بیان کردند، همون مردم که 40 سال پیامبر را ثنا می‌خواندند، بهترین ها میگفتند پیامبر را گفتند مجنون است، ساحر است، کذاب است، شاعر است. اعوذ بالله. به خاطر چی؟ به خاطر دعوت به سوی توحید. و هر دعوتگری که منهج پیامبر را میگیرد و در بالای منهج پیامبر قدم میزند در صراط المستقیم است، حتما انا همین سنتی که در بالای پیامبر شد در بالای او هم می شود. خیلی که امروز ما می بینیم که قبوری هایی که قبر می پرستند، اطاعت حاکمان طاغوت را به یگان چون و چرا 100% نه 200% انجام می دهند. قانون غیر الله را، طاغوت ها را افضل می دانند، برابر هم نه افضل می دانند، واجب اطاعت می گویند. انا همین شرمنده ها که یگان دروازه از دروازه کفر نمانده که داخل شدند، دروازه از دروازه های شرک نمانده که داخل شدند، به خیانت مشهورند، علماء و سوء و طواغیت هستند، در پهلوی دروازه های جهنم نشسته مردم را به سوی جهنم دعوت می کنند. به یگان شرم، به یگان آدمگری، به یگان جوانمردی می برایند به سوی حق، به سوی اهل حق، به سوی توحید و به سوی اهل توحید سنگ میزنند. هر چیزی که هوا و هوس اونها خواست میگویند، هر چیزی که شیطان برای اونها القا کرد وحی داد میگویند. بله درست است که شیطان به واسطه همچنین شیطان پرستان و گمراهان به سوی حق زبان درازی میکند. شیطان خودش دنبوریده هست، این قبوری های صوفی دنبوریدند، اما زبان صوفی ها را شیطان استفاده میبرد. الله سبحانه وتعالى میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وجعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحى بعضهم الى بعض زخرف القول. به هر یک نبی، به هر یک کسی که به سوی توحید دعوت میکند، به هر حقگوی دشمن وجود دارد. الله میگه به هر یک نبی رسول دشمنی را قرار دادیم. عدو شیاطین از شیطان ها، جن و الانس از جن ها و از انسان ها، که اینها به همدیگر همکاری میکنند. یوحى بعضهم الى بعض،
زخرف القول، قولهای زخرف بیهوده و دروغ و تهمت را به همدیگر میرسانند. یعنی جنها و شیطانها، یعنی جنهای کفار و شیطانها و انسانهایی که مخالف حق هستند و مشرکین به همدیگر همکاری میکنند تا که به حق ضدیت بکنند. اما عاقبت اینها چی است؟ بجز شرمندگی چیزی نیست، بجز روح سیاگی چیزی نیست. اینها دنبوریدگان بیش نیستند، خیانتکاران بیش نیستند. اولین چیزی که برای این خیانتکاران، دروغگویان شرمندگیشان را اثبات میکند، قلبشان به اینها شب و روز میگوید که ای انسان تو گمراه هستی. ابن القیم الجوزی رحمه الله میگویند که هر کسی که در این دنیا گمراه است، فطرت او، قلب او که فطرت در قلب است، به او مبارزه میبرد، به او خبر میدهد. نفس وجود دارد، نفس اماره بالسوء، نفس اللوامه، و انا همون نفس لوامه ملامت کننده ملامتش میکند که این از فطرت است. میگه که تو گمراه هستی، آخرین سخنهایت باطل است، خودت را بیدار. برای همین اینها در وقت سخن کردن در بعض حالت سخنهایشان از این موضوع به دیگر موضوع، از اونجا به اینجا پیچ و تاب میکند و هرگز حجت و دلیلی را آورده نمیتوانند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه باطل بودنشان را خودشان میدانند، الله پرست نبودنشان را خودشان میدانند، خطا کردنشان را خودشان میدانند، حق بودنی اهل توحید را خودشان میدانند. خودشان میگویند که یک کاری کنم که سخنم اینقدر بد نبارد که در روز قیامت الله مرا به جهنم ببرد. الله اکبر. قلب‌های شما ای قبوری ها بر ضد شما هست. حیات شما تنگ است، زیرا که شما از ذکر الله، از توحید، از حقیقت روی تافتید و در ضیقی این دنیا، خستگی این دنیا، غمگینی این دنیا گرفتار هستید و در آخرت هم غمگینی آخرت را، سختی آخرت را حتما خواهید دید و خواهید چشید. الله میگوید فمن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. در روز قیامت اولا الله سبحانه و تعالی میگه که هر کسی که از ذکر من، فمن اعرض عن ذکری، ذکر علما میگن حق التوحید، هر کسی که از حق، هر کسی که از توحید روی گردانید، در این دنیا حیاتش با ضیقی، خستگی، هم و غم و درد و رنج میگذرد. زندگیش خیلی هم وزنین است، قلبش ناآرام است، قلبش خوشی را نچشیده است، قلبش در گریه و ناله است. برای که قلب این همیشه میخواهد که خم بشود و سجده بکند به الله رب العالمین و این قلب همیشه میخواهد که اطاعت الله را بکند، اما صاحبش او را این طرف آن طرف میکشد. کسی که توحید را ندارد در این دنیا جزایش غمگینی است، ضیقی است، طاغوت پرستی و ضلالت است، روح سیاگی است، پریشان خاطری است. و در روز قیامت چی؟ و نحشره یوم القیامت اعمى. ای مخالفان حق، ای ضدیت کنندگان بر حق، ای جاهلان از توحید و دور شدگان بر توحید و دشمنان توحید، آگاه باشید که الله میگوید در روز قیامت اینچنین انسانها را کور، نابینا حشر میکند. دشمنان توحید، بیخبران از توحید در روز قیامت از قبر بیرون میشوند در حالتی که چشمهایشون نمیبیند، نابیناست، کور و نابیناست. و اینها به الله شکایت میکنند
قال رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا. ای الله، مرا چرا کور نابینا از قبرم بیرون کردی در این روز سختی و روز قیامت، حالا که من در دنیا دو چشم بینا داشتم. من دو چشم بینا داشتم، چرا کور هستم؟ الله میگه اتت که آیتونه، ای بنده به تو آیت های ما رسیده بود، حجت رسیده بود، حق رسیده بود، توحید رسیده بود، کفر بالطاغوت رسیده بود، دعوتگران تو را دعوت کردند. فنسیتها، تو فراموش کردی، قبول نکردی. امروزه طاغوت پرستا فراموش نکردند، قبول نکردند و اضافه کردند، دشمنی بر حق میکنند. الله میگه فکذلک اليوم تنسی، این چونین در این روز تو فراموش میشوی. چگونه ای که توحید را فراموش کردی، چگونه ای که حق را فراموش کردی، امروز در این روز قیامت ما تو را فراموش میکنیم. چگونه ای که بر ضد حق بودی، بر ضد تو در روز قیامت حق میشود. نخواد این که انسان 10-15 دقیقه صحبت بکند، یک طالب علم اهل سنت را طعنه بکند، تمام موحدین را طعنه بکند، یک حدیث از رسول الله صلی الله علیه و سلم، امام اعظم، خیر البشر، سید ولد ابن آدم، آورده نتواند. حالا که کتب حدیث زنده در پیش ما وجود دارد، هزارها حدیث رسول الله وجود دارد. برای چی؟ برای که صوفی های قبوری اهل حدیث نیستند، اهل رسول الله نیستند، سنت رسول الله را نه فقط ندارند بلکه بد میبینند. وقتی که به این قبوری ها سنت میگویی، چنان رنگش میکند و بدنش میلرزد، حس میکنی که دشمنی شدید به سنت رسول الله دارد. یک آیت از قرآن ندارد، حالا که کتاب قرآن در نزد ما با تمام تفاسیر و ترجمه با این برای این گمراه هایی که عربی را نمیدانند به ترجمه تاجیکیش وجود دارد، آیت قرآن را آورده نمیتواند. ای صوفی های قبوری، ما به منهج حق، به منهج قرآن و سنت، در اساس قرآن و سنت و منهج فهم سلف صالح به شما اثبات میکنیم که راه ما راه حق است. راهی که ما انتخاب کردیم راه حق است، راهی که تاریکی ندارد، روشن است، از روز هم روشن‌تر است. اما شما هرگز در اساس قرآن و سنت و فهم صحابه رضی الله عنهم حق بودن خود را آشکار کرده نمیتوانید، زیرا که شما از سلف یگان نفری رو ندارید، یگان نفری رو ندارید. شما اهل قرآن نیستید، قرآن را هجر کردید. چخیلی که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه یا رب این قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، قرآن را این قوم من مهجور قرار دادند. ابن القیم الجوزی رحمه الله میگویند که قرآن را مهجور قرار دادن یعنی قرآن را ترک کردند، معنایش این است که اگرچه قرآن را تلاوت میکنند اما عمل به قرآن ندارند، گفته های قرآن را فقط میخوانند اما در نزدشان معنا ندارد، عمل ندارد، تطبیق ندارد، فعالیتش، زندگیش، حیاتش مخالف قرآن است. عیناً همین برای شما صوفی های قبوری هست که شما قرآن را هجر کردید، ترک کردید، اهل قرآن نیستید. اهل قرآن صحابگان رضی الله عنهم بودند که الله از اونها راضی شد، زیرا که اونها قرآن را زنده به زنده عمل کردند. امروز شما باشد به عمل کنندگان قرآن دشمنی دارید، از عمل کنندگان قرآن براءت میکنید، بیزاری میجویید.
ضد قرآن زندگی میکنید. شما قرآن را به یک پول ناچیز، به یک ثمن ناچیز فروختید. شما تاجران دین هستید، خائنان بیش نیستید. به خاطر یک شکمی موقتی بویناک خود تمام مقدسات دین را که قرآن و سنت است فروختید. مذهب ندارید، مذهب حنفی را فروختید. امام شما طاغوت است. امام اعظم نعمان ابن ثابت، ابو حنیفه رحمه الله امام شما نیستند. امام شما طاغوت، نو به نو طاغوت هر روز میاد. امام شما نمین است. یک رئیس دهه، یک رئیس قشلاق برای شما امام است. امام شما نمین رئیس قشلاق شما است. الله المستعان. شما آمدید زبان درازی به سوی چی میکنید؟ به سوی حق، به سوی نور، به سوی توحید، به سوی قرآن و سنت. بیار ای صوفی قبوری سخنی را که ما در اساس قرآن و سنت نگفته باشیم، در اساس منهج سلف صالح نگفته باشیم. عیناً انا همین است. اما ای برادر موحدم، ای خواهر موحدم، دل سرد مباش، غمگین مباش از طعنه کنندگان. در حیرت نفت احمد ابن حنبل رحمه الله را شلاق می زدند به خاطر اعتقاد حقی که داشت. ابن تیمیه رحمه الله را 8 مراتبه به خاطر عقیده حقش به حبس انداختند. و دیگر علما از علمای نجد، محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله تا دیگرانشون، هزارها علما. امروز این صوفی ها برآمده است به ما سنگ میزند و میگوید که تو خودت را رافضه بگو. مرا میگد که ای ابو محمد مدنی تو خودت را رافضه بگو. اعوذ بالله من ذلك. پناه میبرم به الله از این سخن و براءت خودم را بار دیگر مجددا از قبوری های رافضه و از قبوری های صوفی اعلام میکنم. رافضه ها این برادران شما صوفی ها هستند. صوفی و رافضه هر دو برادر هستین. شما هستین که ای صوفی های قبوری اوتاد و اقطاب و انداد را امام خود گرفتید. صوفی ها شما هستید که گفتید که این زمین قطب دارد و صفات های خاص الله، صفات های ذات الله، قدرت الله را به امام هایتون مشرکین دادید و گفتید که هر یک زمان باید قطب باشد. 4 کنج دنیا یک قطبی، قطبی که زمین را نگاه می دارد، قطبی که باران و این و آن در دستش است. و شما تمام خصلت ها، خصوصیت های الله، صفات های الله را به قطبتون، به همون اولیاتون دادید. یکم. دوما شما دعوا کردید ای صوفی های قبوری غلات که اولیای شما غیب را میداند. این غیب از صفت علمی به صفت علمی الله ربط دارد و از خصوصیت الله است. خصوصیت الله را به امام هایتون ربط دادید. شرک دو. این صوفی های قبور شما هستید که گفتید که قبر طواف کردن به قبر و از قبر کمک گرفتن و استغاثه کردن هیچ ضرری ندارد. زیرا که صوفی های قبور شما توحید الوهیت ندارید، اسما و صفات ندارید. شما فقط الله خالق است، رازق است میگوید. به مانند همین ابو جهل، ابو لهب که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه فإن سألتم من خلق السماوات والارض ليقولون الله. اگر همین مشرکای قریش ای محمد بپرسی، ابو لهب بپرسی که زمین و آسمان که خلق کرده است، الله میگفتن. شما به مانند همین هستید. توحید در نزد شما الله خالق است، رازق است، تمام. اما یگانه الله را عبادت کردن ندارید. کتاب جوشن امانی این قبوری هلاک گشته حرام مرده شما به این گواهی میدید که شرک را توحید میگوید. حدیثی صحیحی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردند که روایت امام ترمذی است: لا تقوم الساعه حتى يلحق حي من امه المشركين وحتى تعبد فئام من امه الاوثان. انا من جماعت شما هستید که پیامبر گفتند
قیامت قائم نمی شود تا زمانی که یک جماعت از امت من به مشرکین نپیوندند. وقتی که خودشون را امت محمد صلی الله علیه و سلم گفتند و مشرک هستند، قیامت نزدیک است. ما وقتی که شما صوفی قبوری را میبینیم که قیامت نزدیک است. شما مشرکین اوثان پرست شدید و برادر شما عیناً فعل شما را میکند. رافضه ها، شما اولیای خود را اگر به درجه الله رساندید، رافضه ها برادران شما امام های خود را به درجه الله رساندند. قطب شما اولیا، قطب اونها امام هایشان. امام ما، پیشوای ما یگانه این محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم و شاگردای محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو بکر و عمر و عثمان و علی و عن الصحابه رضی الله عنهم و باقی الصحابه رضی الله عنهم و با نشانداد قرآن و سنت است. بیایید به جماعت ما، بیایید به این گروه ما، صحبت میکنیم در اینجا رو به رو که عقیده کدام من شما موافق به قرآن و سنت و فهم صحابه است. پیامبر مگر الله سبحانه و تعالی نگفت فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا؟ اگر ایمان بیارند به مانند این که صحابگان ایمان آوردند، بعد از این هدایت مییابند. یعنی عقیده شما اگر موافق عقیده صحابگان است، بعد از این مسلمان میشوید. تا این هرگیز مسلمان نمیشوید وقتی که عقیده شما مخالف عقیده صحابگان است. صحابگان رضی الله عنهم، ابو بکر الصدیق رضی الله عنه بعد از وفات رسول الله در عام الرده چقدر هزارها انسان هایی که به شرک اکبر و به کفر اکبر واقع شده بود به ظاهرش تکفیر کرد. ای عبدالواحد قبوری مشرک، تو امروز میگویی که به ظاهر تکفیر، به ظاهر حکم نمیشود، به قلب حکم میکند، الله به قلب حکم میکند. ای خبیث بی منهج، ای کسی که از منهج قرآن و سنت و فهم صحابه دور شدی، منهجت امام‌التر است، امامت امام‌التر است، از کجا این سخنت رو میگویی؟ ای جاهل خبیث. ابو حنیفه رحمه الله بروی تو توف کردند صدقه پیشاب ابو حنیفه باشی. ابو حنیفه به ظاهر حکم میکرد. شاگردان ابو حنیفه قاضی این امت یعقوب ابن ابراهیم، ابو یوسف رحمه الله در دولت اموی چقدر، در دولت اموی و در دولت عباسی همه حنفی ها بودن. به کدام حکم میکردن؟ میگه از کجا این حکم ها رو میگیری؟ از مذهب ابو حنیفه میگیرم. مذهب ابو حنیفه در باب تکفیر از دیگر مذهب‌ها سخت‌ترین مذهب است. مگر همین مذهب ابو حنیفه نگفت که در روز عید نوروز مجوس اگر یک تخم را به خاطر تبریک مقابل بدهی کافر استی؟ بگونه صدقه انسان شوی بگونه. نظر بکن به تفسیر احادیث بدرالدین، نظر بکن به رد المختار ابن عابدین، نظر بکن به کتاب بدائع صناعی صنعانی، نظر بکن به کتاب اوسط سرخسی. ای خوبسای جهلا، مذهب ابی حنیفه را نشناختید. شما بجز حاجتخانه بیش نیستید. مذهب ابی حنیفه شما را توف میکند بر روی شما. مگر در زمان قاضی بودن حنفی ها در دولت اموی و در دولت عباسی چقدر این خوبسای اهل بدعت را سر نزدند، مرتدین را سر نزدند؟ مگر فقه ببینید، مگر مذهب حنفی کتاب اوسط دارد؟ ما کتاب بزرگ حنفی رو میگیم، اینها مختصر خواندند. این صوفی های چوج صوفی قبوری، اینها حنفی هم نیستن، چه هم نیستن، قبوری های چوجی، اینها مختصر الوقایه خواندند. 4 ورق است، 4 ورق خواندند. شما حنفی را از کجا میدونید؟ ما حنفی را به تمام کتاباش میدونیم. اوسط 18 مجلد است. کتاب میبینید تو صوفی طهارتت میشکند، وضوءت میشکند، دیگر به این نزد کتاب نمیوی. به این کتاب نظر کن، باب الرده گفتنی باب است. ای صوفی قبوری، حنفی نیستی. تو اگر حنفی میبودی نظر میکردی به این کتاب. نظر بکن والله اگر حنفی باشی. ای مردم نظر بکنید، کتاب حنفی فقه الاوسط باب الرده، باب رده، باب الجنایت، باب رده است. نظر بکن که حنفی چقدر تکفیر میکرد. ابو حنیفه میگه کسی که الله در بالا نگد کافر است، کسی که ارشد در بالا نگد کافر است. به سندش در فقه اوسط آورده است، شاگردش آورده است. یکم. دوم میگه
حنفی‌ها به اجماع میگن هر کسی که در روزی نوروز یک تخمه به همون نوروز عید هدیه بکند به خاطر عید کافر است. حنفی‌ها میگوید هر کسی که عمل از عملهای مجوسی را در عید نوروز بکند کافر است. حنفی‌ها میگوید هر کسی که به حکم غیر الله حکم کند کافر است. حنفی‌ها میگوید هر کسی که قبر پرست است کافر است. بیا من به تو کتاب مخصوصی حنفی را ایشان بدیم. جحود علماء الحنفیه فی تکفیر القبوریه. کتاب یکی از بزرگترین علامه و اهل سنت است که نوشته است جحود علماء الحنفیه، یعنی حرکت و اجتهاد علمای حنفی در رد قبوری. حنفی ها همیشه بر ضد قبر پرستی، بر ضد طاغوت پرستی، بر ضد خرافات بودند. اگرچه یک در باب ایمان یک مشکلی بود، لیکن در دیگر جانب شما حنفی گفته 4 ملای خیانتکاری که بنام ملا شد، ملای دیگ کاسه کاسلیس تاجیک رو حنفی میگید. کدام علما رو؟ صدقه حنفی شوید. حنفی، مذهب حنفی از شما بیزار است، مذهب عربی، مذهب حنفی از شما پاک است. شما در مذهب حنفی نیستید. شما مذهب حنفی را به خود نقاب کشیدید، استفاده میبرید. بار دیگر میگم به نجاست ابو حنیفه شما نمی ارزید. ما پیروان ابو حنیفه رحمه الله هستیم که ابو حنیفه گفت اذا صح الحديث فهو مذهبی. حدیث صحیح دیدی انمی مذهب من است. ای بچم حدیث صحیح دیدی مذهب من است. ما پیروان ابو حنیفه هستیم که حدیث صحیح میبینیم میگیریم. شما چی هستید؟ خوبسای حسدخوران مشرکین، بازی کنندگان به توحید. در مسئله رافضه گفتن، رافضه بگفتن، شما رافضه هستین، پیشواهای شما رافضه رو برادر میگفت. ما پیشواهای شما رو قسمش رو به خاطر همین رافضه رو برادر گفتن تکفیر کردیم. ما رافضه رو تکفیر میکنیم و رافضه رو کسی برادر بگه تکفیر میکنیم، رافضه رو کسی تکفیر نکند تکفیر میکنیم. برای چی؟ برای اینکه رافضه ها مثل شما قبر پرستند. رافضه و صوفی هرج قبوری هست. این یک مسئله. مسئله دیگر، تکفیر را از کجا گرفتی ای ابو محمد مدنی و غیره؟ تکفیر را از مذهب ابو حنیفه، از کتاب فقه اوسط نظر بکن، از سرخسی، فقه از صنعانی در باب الرده، باب الرده، از 4 مذهب، مذهب احمد بن حنبل، مذهب الشافعی و مذهب مالکی رحمهم الله، همه اشون در کتاب فقه مطولات باب الرده دارن. تو 4 مذهب چی میدونی؟ تو اصول فقه چی میدونی؟ تو غیر از مردخشویی و مردخوری، غیر از دزدی و غارتگری و ریکتی، غیر از کینای هندسکی دیدن، تو چیکار کردی در این عمرت؟ هیچ کاری نکردی. هیچ کاری نکردی. شو کتاب، کدام کتاب دیدی؟ الحمدلله ما کتاب دیدیم. و بعد از این میگه علمایی که این ابو محمد درس گرفته است مدنی، این علمای سعودی هستند. قسم به الله به چنگی پای علمای ما تو نمیارزی. بینیت خاکالود باد، رویت سیاه باد. اخزاک الله، اخزاک الله. الله تو را خور ذلیل بکند متهمی کذاب. یهود ما میشناسیم، نصارای ما میشناسیم. شما خوبسای چوجه های یهود، تاریخ شما را ما میشناسیم. برآوردن فقط یهود گفتن، نه حجت نه دلیلی. علمای ما معروف است، منهج ما معروف است. میگه کی بودن این انسان معلوم نیست، کی بودن ما معلوم است، منهج ما معلوم است. در کجا درس خوندن ما همیش نوشتگی گذاشتیم. لیکن عدم علمی که بشیء لا يدل على عدم هذا الشيء، ندانستن تو یک چیز را این دلالت نمیکرد که این چیز نیست. ای بیچاره جاهل عبدالواحد، تو جاهل هستی، تو احمق هستی، تو نمیدونی. ندانستنی تو این دلالت نمیکند که همون چیز وجود ندارد. تو بسیار چیزها رو نمیدونی. تو از همین پیشی بینید دیگر چیز رو ندیدی، یک چیزی دیگر دیدی، پای طاغوت دیدی، پالیسه که دیگر هیچ چیزی نیست. تو فکر کردی که چیزی که تو دیدی دنیا همین است. نه بیچاره اینجا گپ دیگر است. مشرک، اینجا گپ دیگر است.
از بسیار چیز بیخبری، توبه بکن و به سوی لا اله الا الله محمد رسول الله بازگرد. الله المستعان، الله المستعان. بعد از این باز یک چند تهمت های دیگری، صحبت های ناسزای و میگه در تاریخ نام تو همچون یک فتنگر باقی میماند. عیناً سخنی استازش ابو جهل، استاز دومش ابو لهب، سند به سند استادش به همون میرسد. عیناً اونها بودند که پیامبر را میگفتند هوی، خصوصا ابو لهب میگفت که این اهل اولی ما اهل اولی شرفمند بود، اهل اولی عزتمند بود، به آبرو بود، تو چیکار میکنی ای محمد؟ در تاریخ نام اولی ما رو سیاه کردی. این بیچاره نفهمید که این محمد رسول الله است، لیکن نفهمیدنش عذر نیست. بعد از این فهمید و باز قبول نکرد، باز عذر نیست. عاقبت تبت ید ابی لهب و تب براش نازل شد. عمو و صنمو، خیش نزدیک رسول الله، خونی اونها، خونی پدری رسول الله و خونی ابو لهب از یک پدر عبدالمطلب بود، اما نجات نیافت، جهنمی شد. زیرا که این دین دین خیش تباری نیست، این دین دین قومگرایی نیست، این دین دین دو سه ریکتون نیست، این دین دین الله است. این دین آورده رسول الله و فرموده رسول الله است. هر آن چیزی که در زمان پیامبر و صحابگان دین بود همون دین است و هر چیزی که در زمان پیامبر و صحابگان دین نبود این دین نیست. قبر پرستی در نزد یگان نفر از پیامبران دین نبود، طاغوت پرستی دین نبود، زیرا که همه پیامبران بر علیه طاغوت آمدند، به سوی توحید دعوت کننده آمدند. ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ما پیامبران را به هر یک قوم فرستادیم تا که ان اعبدوا الله، دعوت بکنن که ای مردم یگانه الله عبادت بکنید، واجتنبوا الطاغوت، از طاغوت ها دور شوید. رأس طاغوت چی است؟ شیطان. از شیطان پرستی، از ساحر پرستی، از حاکمایی که به حکم غیر الله حکم میکرد، از حاکم پرستی، از قبر پرستی، از دیگر جهالت و شرکیات و کفریات دور بشوید. وگرنه شما مخالفی همه پیامبران هستید. چگونه که میبینیم صوفی ها هم طاغوت پرستند، هم دفاع کنندگان حکم غیر الله هستند، بازیچه های دست طاغوت هستند، هم مخالفان توحید هستند، هم شرک و قبر پرستی دارند و هم بارک الله فیکم به سحر و جادوگری و جن پرستی و غیره رسیدند. و اینها کی هستند؟ اینها مخالفان همه پیامبران هستند. اگر شما باز خواهید که حقیقت این قبوری ها رو فهمید از زبان علمای حنفی، ای مردم، نشود که شما را اینها به نام ابو حنیفه فریب بدهند. بار دیگر نام کتاب رو میگم، جحود علماء الحنفیه، جحود علماء الحنفیه فی رد القبوریه، حرکت علمای حنفی در رد قبوری. شمس الدین الافغانی رحمه الله که فارغ التحصیل جامعه مدینه منوره هستند، به زبان عربی نوشتند، از 3-4 مجلد عبارت است. قسم به الله فقط علمای حنفی را آورده است. نام تو در تاریخ به فتنه میماند. مرا میگد، من میگم اول فتنه چیست؟ مردم فتنه گفته چی رو میفهمید؟ صوفی ها میگن که فتنه این توحید است. صوفی رافضه طاغوت پرستو میگن که فتنه این توحید است. فتنه در نزد صوفی این لا اله الا الله است. فتنه در نزد صوفی حق است و گفتن حق است و دعوت به سوی پیامبران، دعوت به سوی منهج پیامبر، دعوت به سوی قرآن، این چی است؟ این در نزد صوفی قبوری ها فتنه است. اما فتنه در نزد قرآن و سنت و در نزد صحابگان و ما که در منهج قرآن و سنت فهمی صحبت هستیم، فتنه این است که الفتنه اشد من القتل، فتنه سخت‌تر از قتل است، فتنه سخت‌تر از قتل و کشتار است. فتنه چیست؟ عبدالله ابن عباس رضی الله عنه الفتنه و شرک، فتنه این شرک است، فتنه این شرک است.
ما فتنگر نیستیم، ما اصلاحگر هستیم. چخیلی که پیامبر گفتند لا تزال طائفة من امتی على الحق ظاهرین لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى تقوم الساعه. تا روز قیامت طائفه از امت من بر حق ظاهر هستند، اعتقاد حق دارند، عمل حق دارند، ظاهر هستند و مردم به سوی حق دعوت میکنند. و هر کسی که میخواد که او جماعت هایی که میخوان که به اینها ضرر رسانند، ضرر رسانیده نمیتوانند، عزتشون را بگیرند، گرفته نمیتوانند، زیرا که عزت اینها در نزد بداد الله است، از فضل الله است، حمایتگر اینها الله است. گفتند یا رسول الله من هم، ای رسول الله اینها کیا هستند؟ گفتند که الذين يصلحون الناس اذا فسدوا، اینها کسانی هستند که مردم هنگامی که مردم فاسد شدند این انسان ها آمده مردم را اصلاح میکنند. یصلحون، اینها مصلحون هستند. مصلحون کیا هستند؟ کسانی که مردم را از شرک به سوی توحید، به سوی لا اله الا الله دعوت میکنند، از عبادت العباد به سوی عبادت رب العباد دعوت میکنند، از انسان پرستی به الله پرستی دعوت میکنند. انامین امروز ما هستیم، فرقه ناجیه، طائفه منصوره، فرقه نجات یافته، طائفه نصرت یافته، حق در اساس قرآن و سنت فهم سلف این امت، اهل السنت والجماعه، پیروان چهار مذهب، ابو حنیفه و مالک بن انس و محمد بن ادریس شافعی، احمد بن حنبل رحمهم الله، فقها و اعتقادا. اما شما ای خیانتکاران از حق نیستید، شما فتنگران هستید. نام ما اهل طالب المان اهل سنت و الجماعت در این تاریخ به اذن الله، به اذن الله، همچون طالب علمان حق گو، طالب علمان اهل سنت، طالب علمان احیا کننده سنت، طالب علمان نابود کننده بدعت و خرافات، ان شاء الله طالب علمان مجدد ان شاء الله باقی میماند. این از در دست الله است و این به اخلاص هر یک طالب علم ربط دارد و از الله میطلبیم که ای الله طالب علمان اهل سنت را بعد از مرگشان هم زنده نگه بدار تا که اجر به اینها برود، تا که اجر به اینها برود، نام اینها به مانند دیگر از علما رحمه الله گفته شود. این در دست تو است ای الله، دعوت ما را قبول بکن، عملهای ما را قبول بکن، به این رنج و مشقت دعوت صبر بده و این تهمتگران را خودت جزای سزاوار به تهمتشان بدهی که دیگر طاقت فرسای اونها نباشد. چهرهشان را سیاه بکن، به مردم حقیقت حالشان را، رسواگیشان را بیان بکن و الله اخزهم الله، الله آنها را خارشان بکن، الله خارشان بکن تا که به دیگرها عبرت بشود که به دین الله بازی نکنند. نام طالب علمان اهل سنت به حق و به عزت باقی میماند. چقدر کسانی بودند که میخواستند که شیخ الاسلام ابن تیمیه بمیرد خلاص میشویم، تمام مرد. الله اکبر گفتند اشعری ها و ماتریدی ها، قبوری ها، رافضه ها گفتند الله اکبر ابن تیمیه مرد، توی کردند. اما الله او را زنده نگه داشت. بعد از مرگش از او خلاصی روز تا روز قیامت ندارند. بعد از مرگ ابن تیمیه رحمه الله تا روز قیامت خلاصی روز ندارند. امروز بعد از مرگ ابن تیمیه گویا که ابن تیمیه زنده تر است. مرگش سبحان الله به فضل الله گویا که او را زنده تر کرده است. از زنده بودنش حالا مشهورتر است، تمام عالم میبیند. اهل سنت نیست مگر که او را دوست میدارد، بجز جاهل گمراه خوارج صوفی قبوری رافضه حزبی دیگر کسی او را بد نمیبیند. شب و روز هزارها کس او را رحمه الله میگد. محمد ابن عبدالوهاب را رحمه الله شیخ الاسلام مجدد دین صوفی ها بد دیدند، از مرگش شاد شدند، الله اکبر گویان نعره زدند، اما ندانستند که حکمت الله در بالای محمد ابن عبدالوهاب چگونه است. نام او زنده است، کتاب او زنده است، منهجی که او از منهج پیامبر صلی الله علیه وسلم گرفت و به یک طرزی خوب و زیبا به مردم ساده بیان کرد زنده است. طالب علمان شاگردهایش زنده است، دوستش می‌داریم،
احترامش میکنیم، شاگردان اویم و ما سربلند و عزتمندیم و هیچ وقت پنهان نمیکنیم و میگیم رحمه الله رحمتا واسعه، بمورید، بسوزید، جگرتون بسوزد. با این حسدتون فقط جواب شما همین است که موتو بغیظکم، و این کینتون بمیرید. و ما هم روزی که از این دنیا رفتیم، الله مردانی صادقین بردارندگان رایت توحید را می آرد که عیناً چگونه که ما فضل علمای اهل سنت را دانستیم، فضل ما طالب علمان اهل سنت را اینها می دانند. فضل شما خوب است را کی می داند؟ شیطان شما را موقتا فریب داد، بعد از این که کارش را انجام داد بر روی شما توف می کند. شیطان بعد از اینکه زبان شما را بر علیه حق گرفت، بر شما رویتون توف میکند. روز قیامت شیطان منبر باطلش را میزند و میگوید که الله به شما قرآن را فرستاد، هزارها پیامبر را فرستاد، دعوتگران دعوت کرد، قبول نکردی. من تو را وسوسه کردم، مرا قبول کردی؟ به نزد من نه. عیناً سوره قرآن است که همچنین نقل میکرد. به نزد کی میروی؟ غیر از دامن شیطان کسی نداری، غیر از شیطان دیگر راهی نداری. الله المستعان. چقدر شقاوت و بدبختی است که این راهی که میروی، چقدر راه تاریک است این راهی که میروی، عاقبتش خیلی وخیم است. توبه بکن و به سوی الله بازگرد. ان الله یقبل توبه عبده ما لم یغرغر. الله توبه بندهش را قبول میکنه تا زمان غرغره، تا وقتی مردن فرصت داری توبه بکن. اما توبه نکرده مردی، انا این بد است، انا این بد است. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. امید و آرزوی ما همین بود که بالاخره مردم تاجیک ما را شناسند، از توحید آگاهی به واسطه ما پیدا بکنند، به واسطه طالب علمان اهل سنت و الجماعت، و حقیقت را بفهمند و این علمای سو را شناسند. این تاجیک آبادی مشرک میگه که به همه علما داری صحبت‌های قبیح میگویی، همه را تکفیر کردی. نه والله ای مردم، این تهمت است. سبحانك هذا بهتان عظیم. پاک است الله همانا که این یک تهمت بزرگ به سر ما است. اما ما میگوییم فسنصبر و عند الله تجتمع الخصوم. ما صبر میکنیم به این تهمت های شما، به این دروغ های شما، و در نزد الله بزرگ رب العالمین، مالک یوم الدین، مالک روز قیامت، اینجا هر دو ما شما متهما روبرو میشویم، همه اهل حق و اهل باطل روبرو میشویم. اینجا میفهمید که ما فقط به منهج الله که گذاشته است در قرآن و به منهج رسول الله که گذاشتند انا با همین رفتیم. در دین ما تکفیر وجود دارد، در قرآن ما تکفیر وجود دارد. الله نازل کرد لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه. الله تکفیر کرد. الله گفت قل یا ایها الکافرون، ای محمد بگو ای کافرها که این شما منسوخ گفتید و آیت قرآن از پیش خودتون انکار کردید. حالا که ابن القیم الجوزی، ابن تیمیه رحمه الله و علمای سلف گفتند که این آیت تا روز قیامت چی است؟ محکم است و تا روز قیامت عمل کرده می شود. و بالاخره بارک الله فیکم، در دین ما تکفیر وجود دارد. اما ما در باب تکفیر ای صوفی های گمراه نه مثل شما گمراهیم و نه مثل خوارج ها گمراهیم. بله در باب تکفیر خوارج های گمراه هستند، در زمان علی رضی الله عنه برآمدند، تا امروز هستند عده از اونها که جهلا همه را بیچون و چرا تکفیر میکنند. و این خوارج ها مثل شما صوفی های غلات میگویند که بظاهر حکم کرده نمیشود. و شما هستید فرقه دوم جهمی ها، بمانند اشعری، صوفی، حزبی و غیره و غیره، و این چنین صوفی های قبور، رافضه ها شما هستید که این چنین در باب تکفیر بالکل تکفیر را انکار کردید. خوارج ها همه را تکفیر میکنند، صوفی های غلط بالکل میگن که دین ما تکفیر ندارد. شیطان لعین رجیم را خرسند کردید و او را مسلمان خواندید. شیطان میخندد به حال شما و توف میکند بر شما. وقتی که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم میگه، شیطان میخندد به شما که شیطان را مسلمان گفتید، شیطان پرست قبوری ها.
اما ما اهل سنت و الجماعه بین دو طایفه غلو کرده های گمراه هستیم، بین خوارج ها هستیم و بین شما ای جهمی های صوفی قبوری و رافضه هستیم. ما نه این کار میکنیم و نه مثل خوارج ها اثبات غلوی میکنیم و ما همون جایی که الله اثبات کرد اثبات میکنیم. خیلی که منهج اهل سنت است که میگویند این نحکم بالظاهر والله یتولی السرائر. ما به ظاهر حکم میکنیم و الله این صاحب باطن هاست و الله هست که یگانه خودش به باطن مردم خبر دارد و حکم میکند. بارک الله فیکم. برای همین باطلی شما ببینید چگونه ظاهر شد. در باب تکفیر به شما مختصرا اگر بگویم منهج که در قرآن و سنت است همین است و این منهج را بیاید از گفتی یکی از علامه های اهل سنت و الجماعه، یکی از شاگردان علمای سلف، شاگرد اللالکایی اصول اعتقاد اهل سنت و الجماعه که البربهاری رحمه الله هستند، در شرح السنه میگویند یگان نفری لا يحق، یگان نفری حق ندارد که ای یخرج احدا من المسلمین من الاسلام. هیچ کسی حق ندارد که یک نفری از مسلمان ها را از اسلام بیرون بکند، او را کافر بگوید. یک نفری که اهل قبله است، یعنی یکتا پرست است، موحد است، نماز میخواند و مسلمان است و کفر شرک اکبر ندارد، هیچ نفری حق ندارد که او را کافر بگوید. این را خوارج کافر میگوید. مسلمان موحد یکتا پرست را خوارج کافر میگوید. غیر از خوارج هیچ کسی دیگر این را کافر نمیگوید. بمانند این که خوارج ها علی را کافر گفتند و تا امروز فقط مسلمان ها را کافر میگویند. هیچ کس حق ندارد که یک مسلمان موحد یکتا پرست را کافر بگوید، مگرم تا همان زمانی که همین انسان مسلمان یکی از شکننده های اسلام را بکند. چرا؟ ای سب الله، الله دشنام بدید یا رسول الله دشنام بدید یا که یذبح لغیر الله یا که ذبح به غیر الله بکند و دیگر کفر شرک، یا که قرآن مثلا سوزاند دشنام بکند یا که شرک اکبر و کفر اکبر بکند، نامش را دیگر بکند، نامش را فرق ندارد. به مانند صوفی ها استغاثه را که شرک اکبر است وسیله گفته انجام میدن، واسطه گفته انجام میدن، دیگر علاج نیست گفته انجام میدن. الله به پادشاه این دنیا مانند میکنند. اینها از باب اسما و صفات هم مشرک شدند، گفتند که به نزد الله مستقیم رفتن نادرست است، رفتن نمیرسی. اگر از الله راست طلب کردی که به من فرزند بده، به من کمک کن، این بی ادبی در حق الله است. چگونه که به نزد یک پرزیدنت پادشاه راست رفتن نمیشود، به نزد پادشاه واسطه میگیری، این چنین به نزد الله واسطه بگیر. واسطه را کی را میگیر؟ صوفی میگه که قبر را بگیر. به قبر رفته بگو که ای قبر به من فرزند بده. عیناً ابو جهل و ابو لهب و کفار قریش انا همین رو میگفتن. سوره زمر آیه 3 رو نظر بکنید. الذين اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان الله لا يهدي من هو كاذب كفار. سوره زمر آیه 3. آنهایی که غیر الله دیگر بت‌ها و وثن‌ها و دیگر چیزها را به خود اولیا گرفتن، یعنی عبادت کردن، همون مشرکای قریش دعوا میکردند که ما این بت‌ها را، لات منات عزا را عبادت نمیکنیم مگرم به خاطر اینکه به الله ما را نزدیک بکنند. یعنی همین ابو جهل و ابو لهب بت پرست میگفت که مقصد ما الله است، ما به واسطه این بت به الله میرسیم. عیناً صوفی ها میگن که به واسطه این اولیا به الله میرسیم. چی فرق دارد؟ اینا مشرک هستند به مانند ابو لهب. نظر بکنید به شرح کتاب قواعد الاربعه که ما در این باب خیلی مشرک و زمانین اشد شرکا من الاولین من قریش گفته بیان کردیم که مشرک امروزه از مشرک قریش هم بدتر است. قریشی ها وقتی که بیگان بلا و آفت گرفتار میشدند یک بار الله الله یکتا تو یکتا هستی، غیر از تو کسی نیست میگفتند. امروزه مشرکات در حالت بلا و مصیبت هم اولیا میگویند. اینها بدتر هستند. این خوبسا از مشرکین قریش هم بدتر هستند. پس این است منهج اهل سنت که
قرآن و سنت گفت که تکفیر کرده می شود کسی که به الله شریک آورد. تکفیر کرده می شود کسی که الله را گفت که فرزند دارد، الله زن دارد، الله مادر دارد، اعوذ بالله، یا گفت که الله یگان شریک دارد، یا که غیر الله را دعا کرد یا عبادت را به غیر الله انجامید. مرحمت، الله در قرآن اینها را کافر ذکر کرد. در سوره زمر کافر ذکر کرد، در سوره یونس آیت 106 کافر ذکر کرد و گفت ولا تعبدوا الذين يدعون من دون الله ولا تدعوا من دون الله الله مجد ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك من الظالمين. دعا نکن، عبادت را به غیر الله انجام نده به همون کسانی که به تو فایده هم ندارد، به تو ضرر هم ندارد. به این اولیاهای مرده رفته سری اونها دعا طلب نکن. اگر همین کار کردی تو از جمله ظالمان هستی. ظالمان را نظر بکن به تفسیر میسر، به تفسیر طبری که میگه المشرکین. اگر همین کار کردی مشرکین هستی. الله تکفیر کردی یا نکرد؟ تکفیر کرد. اگر همین تکفیر الله انکار بکنی، اگر همچنین تکفیر را گویی که در دین ما این تکفیر نیست، تو مرتد شدی، با یک دروازه کفری تو باز شد. صوفی ها یکی از کفرشون همین است که حکم الله انکار میکنند. یکی از کفر صوفی ها باز همین است که انمین دین الله که تکفیر است انکار میکنند. مثلا الله زنا را حرام گفت، الله ربا را حرام گفت، قمار را حرام گفت، کسی آمد گفت که حلال است. الله گفت نماز خوانید، کسی آمد گفت که در دین نماز نیست. کفر است یا نیست؟ در بین مسلمان کفر است. یک کسی آمد گفت که در دین ما تکفیر نیست، این یک چند آیت های قرآن انکار کرد، این کافر است. این دین الله انکار کرد. 50% دین قبول کرد، 50%ش قبول نکرد. اما فقط هر کسی که شرک اکبر و کفر اکبر ظاهر کرد ما تکفیر میکنیم. یعنی به دلیل قرآن و سنت. کسایی که کفر اکبر نکردن، شرک اکبر نکردن، اونها را تکفیر کردن این غلو است، این خوارجی است. انا کنون می آیم به سر علمایی که میگوید مدنی همه علمای ما را حکم کرد. کدام علما را؟ شما چقدر علما دارید؟ اولا علمای امت دیگر علما هست، شما دیگر علما هستید. علمای اهل سنت و الجماعت نور دیده ما هستند، تاج سر ما هستند. ما علمای اهل سنتی که زنده هستند حفظهم الله میگوییم و علمای اهل سنتی که وفات کردند رحمه الله میگیم. علمای اهل سنت را ما چقدر احترام میکنیم، با نگاه داشتن کتابهایشان، با درس خواندن از کتابهایشان، با شرح دادن و غیره. و هر کسی که در حق علمای اهل سنت بی‌ادبی کرد ما او را نصیحتش میکنیم و حتما علمای اهل سنت باید رحمه الله گفته شوند. بمانندی استخوان گلوی شما، شکننده شما، تب آورنده شما امام البخاری رحمه الله که مذهب شما را، مذهب باطلی طاغوت پرستی شما را شکستند. بمانند همه علمای محدثین، بخاری، مسلم، ابو داود، نسائی، ترمذی، همه این علمای ما هستند. علمای رحمهم الله، علمای سلف، بمانند عثمان بن سعید الدارمی، بمانند ابو زرعة الرازی، ابو حاتم الرازی، عبدالله بن مبارک، محمد بن سیرین، ابو سفیان الثوری، احمد بن حنبل، ابو حنیفه، مالک، شافعی، اوزاعی و غیره. ما یک چند کتاب اینها را شرح داده هستیم و با شرح میدیم. هزارها علما را ما رحمه الله میگیم. اینها علمای سلف بودند. از متقدمین بمانند مثلا از مفسرین اگر تبری هم با اون ابن خزیمه تبری که اینها شما را ده ها مراتب حکم کردند. در کتاب التفسیر فی معالم الدین ابن جریر الطبری قبوری ها را تکفیر میکند. در کتاب التوحید ابن خزیمه کسی که میگه الله در بالای عرش نیست میگه این کافر است میگه. کسی که تکفیر نکرده کافر است میگه. در کتاب توحید ابن خزیمه نظر بکنید. بعد از این اللالکایی 8 مجلد کتاب شرح اصول اعتقاد اهل سنت رو فقط از سلف ذکر میکرد. بعد از این البربهاری، بعد از این ابن بطه، علماهای عقیدوی، از تفسیر البغوی و ابن ابی حاتم الرازی و ابن قدامه المقدسی و غیره، از حنفی ها، ما از حنفی ها، از متقدمین،
ابو حنیفه شاگردشون زفر، محمد ابن ابی الحسن الشیبانی، ابو یوسف یعقوب ابن ابراهیم و دیگر از علمای متقدمین که از سرزمین ها بودند همشون قبول داریم. زیلعی و از متأخرین و عینی کسایی که حنفی به منهج سلف بودند و هم حنفی دروغی نبودند. شما که کدوم علما رو دارید؟ علما گفته که میگین شما علما شما یک طاغوت پرست تاجیک آبادی بود، دو سه مولوی محتابی، مولوی آفتابی در کجا خوند است؟ در آفتاب و در مهتاب. افسانه 5 وقت نماز نمیخواند، در کجا خوند؟ در مکه. همون مولوی که در سری پاش سجده میکنید، یکیتون دارید نام شما قشقور سفید است، میگه قشقور سفید آوردی، یکیتون قشقور سیاه است، غیر از فریب دهی دیگر چیزی ندارد. همون ایشون هایی که مردم به مردم شلنگ ماندند و بدرون زنها صرف کردند، همون هایی نیست که طاغوتتون شرمنده شون کرد، از پشت و پیش شلنگ ماندند. همون هایی نیست که قرآن را فروختند. همین است علمای شما. همون هایی نیست که خودش را مهدی اعلان کرد، دخترای مردم فریب داده گرفت، 9 زن داشته است. همون هایی نیست که رزینکه ماشینش را قریب لیسیدید. کدام اینا کی هستند؟ اینا بوی اسلام ندارند. شما عالم ندارین، شما سرسوخته خرپرستا. بسیار قبرهایی که میپرسید قبرهای خر است و گربه است. شما چی دارین؟ هیچ چیزی ندارین. شما مرده پرستین. نام شما مرده پرست. غیر از همین توقیره گذاشته و گفته داد گفتن چی دارین شما؟ این صدای شما، شکل شما روز قیامت وقتی که یوم تبیض وجوه و تسود وجوه فاما الذين اسودت وجوههم اكفرتم، آنهایی که رویهایشون در روز قیامت سیاه میشد، آیا کافر شدید به الله؟ از الله ترسید، از چهره های سیاه روز قیامت ترسید. انا این علمای شما را که کتاب نویستند به مانند حکمت الله تاجیک آبادی که چقدر مشهور و معروف شده است، چقدر تاجیک ها را خصوصا تاجیک آبادی را به ظلم و به کفر و به ستم گرفتار کرده است، این عالم طاغوتی، این فتوا دهنده دموکرات و این شیطان پرستی مشرک کذاب که کتاب جوشن امان رو نوشت و در اینجا استغاثه را هیچ چیزی نیست گفت، قبر پرستی هیچ چیزی نیست، همیشه جایز گفت، قرآن و سنت به یک طرف گذاشت. به ما فرض است الله تکفیر کن گفت است، تکفیر کردیم. قسمی که رافضه برادر ما هست، رافضه ها اینها بهترین است گفته، حسینیات گفتند، یا که چی میگن عاشورایی که رافضه ها کرد در تاجیکستان زنده کردید، رافضه ها رو برادر گفتید، دشمنان قرآن و سنت را، دشمنان صحابه را برادر میگویید. خوبسا به خاطر یک تنگ پول ناچیز تکفیرتون کردیم، مفتیتون و غیرتون برآمد، به دین الله بازی کرد، فتوا داد که هر کسی که زنی سلفی باشد از بحر شوهرش برآید، بینش طلاق است، سلفی کافر است و منهج قرآن و سنت انکار کرد، رافضه را برادر خواند، کفار مشرکین مسلمان گفت تکفیرش کرد. انا همین است، انا همین است. ما دیگر کی را تکفیر کردیم؟ همه قبوری ها را، خو اینها را، کسایی که الله در بالای عرش بودنش انکار کردین. 7 آیه با الله آشکار گفت، 100 آیه دیگر به دیگر گفت. نظر بکنید به کتاب العرش الذهبی یا که کتاب علو الذهبی، 1000 دلیل میبرد، 1000 دلیل برای اینکه الله در بالای عرش است. انکار کردید، همین تکفیر کردید. مردم عامه که در تاجیکستان هست، مسلمان هست، نماز میخواند، مسجد میرود یا نماز میخواند، همه اینها مسلمان هستند. هیچ کسی اینها را تکفیر نکرده است بجز غلو کرده ها یا خوارج. فقط شما متهمی دارید. این تهمت است، این تهمت است، کذاب هستید. الله المستعان، الله المستعان. به مانند یهود و نصارا به دین الله سبحانه و تعالی بازی میکنید. از الله بترسید. انا این است باب تکفیر. با همین صحبت خود را به پایان میرسانیم و این صحبت ما برای این جهلان است. این جهلای صوفی صحبت ما را نمیفهمند. این صحبت ما برای شما اهل سنت است، برای شما مردم است. فهمید که اینها دروغگو هستند. انا این دین است. این چیزی که ما میگیم دین است. انا این عقیده صحابگان است. اون چیزی که اونها میگن
مخالف عقیده صحابگان است. هر کسی که مخالف عقیده صحابگان باشد اون هدایت نیافته گمراه است. الله میگه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اگر ایمان بیارید به مانند ایمان آوردن صحابگان، اگر اعتقاد و عمل شما به مانند صحابگان باشد، شما نجات مییابید. از دروغ اینها، بهتان اینها خود حفظ بکنید. از فتنه اینها خود را حفظ بکنید. و یک نقطه دیگر اینجا همین است که اناکنون دیدید که او محمد شریف و دیگر طالب علمای گمراهی که در مصر هستند، آذری ها، خودشون را سلفی میگویند، برادران دست به دست جانفدای صوفی هستند. قبوری ها برای یک وقت برادرهای جان به جان حزبی ها بودند. اناکو برادرهای جان به جانی که صوفی ها، برای اینکه صوفی ها از اونها استفاده میکرد. اونها از این صوفی ها وقتی که اینها در روبروی اهل سنت میاند، خوارج، رافضه، صوفی، آذری همیشه یک است. و این هم یک الحمدلله درس برای شما شود که اینها همش گمراه است. الحمدلله برادر، من نمیخواستم که قدر صحبت دور دراز بکنم، لیکن الحمدلله همین قدر الله فضل داد. کمی صحبتمون دور دراز شد، معذرت خواهی میکنم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الحق، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.